مجموعه دهم، زمین و زمان. خطبه زمستانی. حماسه‌ای برای کوهسار البرز و قله‌اش دماوند. ای آتشی که شعله کشان از درون شب برخاستی به رقص، اما بدل به سنگ شدی در سحرگهان. ای یادگار خشم فروخورده زمین در روزگار گسترش ظلم آسمان. ای معنی غرور، ای نقطه طلوع و غروب حماسه ها، ای کوه پرشکوه اساطیر باستان. ای خانه قباد، ای آشیان سنگی سیمرغ سرنوشت، ای سرزمین کودکی زال پهلوان. ای قله شگرف، ای گور بینشانه جمشید تیر روز، ای صخره عقوبت ضحاک تیر جان. ای کوه، ای تهمتن، ای جنگجوی پیر، ای آن که خود به چاه برادر فرو شدی، اما کلاه سروری خسروانه را در لحظه سقوط از تنگنای چاه رساندی به کهکشان. ای قله سپید در آفاق کودکی، چون کله قند سیمین در کاغذ کبود، ای کوه نوظهور در اوهام شاعری، چون میخ غول پیکر بر خیمه زمان. من در شبی که زنجره ها نیز خفته‌اند، تنها ترین صدای جهانم که هیچگاه از هیچ سو به هیچ صدایی نمیرسم. من در سکوت یخزده این شب سیاه تنها ترین صدایم و تنها ترین کسم. تنها تر از خدا در کار آفرینش مستانه جهان، تنها تر از صدای دعای ستاره ها در امتداد دست درختان بی زبان، تنها تر از سرود سحرگاهی نسیم در شهر خفتگان. هان ای ستیغ دور، آیا بر آستان بهاری که میرسد تنها ترین صدای جهان را سکوت تو امکان انعکاس تواند داد؟ آیا صدای گم شده من نفس زنان راهی به ارتفاع تو خواهد برد؟ آیا دهان سرد تو را لحن گرم من آتش فشان تازه تواند کرد؟ آه ای خموش پاک، ای چهره عبوس زمستانی، ای شیر خشمگین، آیا من از دریچه این غربت شگفت بار دگر برآمدن آفتاب را از گرده فراخ تو خواهم دید؟ آیا تو را دوباره توانم دید؟ شب آمریکایی. تبعیدگاه من شهری است بر کرانه دریای باختر، با کاجهای کهنه و با کاخهای نو که از قامت خیالی غولان رساترند. این شهر در نگاه حریص زمینیان جای فرشته هاست، اما جهنمی است به زیبایی بهشت که از ابتدای خلقت موهوم کائنات ابلیس را به خلوت خود راه داده است. وین آدمی وشان که در آن خانه کرده اند، غافل ز سرنوشت نیاگان خیشتن، در آرزوی میوه ممنوع دیگرند. امروز شامگاه خورشید پیر در تب سوزنده جنون از قله عظیم ترین آسمان خراش خود را به روی صخره دریا فکند و کشت. اما هنوز پنجره های بلند شهر
مرگ سیاه او را باور نمی کنند، گویی که همچنان در انتظار معجزه از سوی خاورند. بعد از هلاک او در آسمان این شب غربت ستاره نیست، زیرا ستاره ها همه در دود گرم ابر گم گشتند و برق لطیف نگاهشان در قطره های کوچک باران نهفته است. وین قطره ها به پاکی چشم کبوترند. من در شبی برهنه تر از مرمر سیاه بر فرش برگ های خزان راه می روم، اما نگاه من به عبور پرنده هاست. وین اشک بیدریغ که از طاق آسمان در دیدگان خیره من چکه می کند، مانند شیشه است که از ماورای آن سنگ و گیاه و جانور و آدمی ترم. من از نسیم سرد خزان بوی خاک را همچون شراب تلخ هر دم به یاد خانه ویران مادری می نوشم و گریستن آغاز می کنم. وین بار چشم من از پشت اشک خیش، نه از پشت اشک ابر، می بیند آشکار که در هر دو سوی راه تصویرهای رنگی صدها چراغ شهر بر آبهای راکد باران شناورند. من در میان همهمه شاخه های خیس از کوچه های خالی این شهر پردرخت راهی به سوی خانه خود باز می کنم و از بانگ پای رهگذری ناشناخته آشفته می شوم، زیرا کسی که در دل شب همراه من است با من یگانه نیست، هرچند گامهای من و او برابرند. ناگاه بر فراز درختان دوردست دود غلیظ ابر از حمله های باد پراکنده می شود. شب نیز ناگهان سیمای ماه عشوه‌گر بی‌نقاب را با چهره مهاجم دزدی نقابدار رندانه در مقابل من جای می دهد. من خیره بر تپانچه این مرد راهزن پی می برم که در دل شهر فرشتگان اهریمن و اهورا با هم برادرند. برده ها و پرده ها. این سرزمین هند دروغین که هیچگاه نام بلند کاشف خود را به خود نبست، از سالیان دور تا نیمه های قرن هراس آفرین ما بازار گرم برده فروشان بود. در زیر طاق روشن این بازار رنگ سیاه پوست بر چشم عاشقان طلا پرده می کشید، وان سوی پرده پیکر عریان بردگان سرمایه تجارت ایشان بود. اما همین که صبح رهایی فرا رسید، آن پرده شگفت بی آنکه از جبین سیاهان جدا شود از پیش چشم عالمیان برگرفته شد. وینک نژادهای قدیم دوگانه را چیزی به نام پوست در این کشور فراخ از یکدیگر جدا نتواند کرد. آه ای دیار پاک اهورایی، ای وادی ولادت زرتشت، هرگز تو در نگاه من و در گمان من کمتر ز خاک برده فروشان نبوده ای. اما چگونه معجزه آفتاب تو این شام تیره را، این پرده سیاه نکوهیده را هنوز از پیش چشم باطن مردانت و از روی گیسوان زنانت نرانده است؟ این پرده ارمغان تولد نیست کان را به سان پوست از پیکرت جدا نتوانی کرد. این تیره گون کفن میراث شوم زنده به گوران است. وقت است تا بکوشی و بسپاریش به خاک،
تا در میان مرد و زنت هیچ پرده ای دوری نیفکند. آه ای دیار پاک اهورایی، آه ای همیشه نام خوشت بر زبان من، ای برتر از خیال و قیاس و گمان و وهم و از هرچه گفتند و شنیدیم و خوانده ایم. ای کاش در تو کارگر افتد بیان من.